با آپدیت جدید ویندوز 11 بالاخره از ویندوز کوپایلوت رونمایی شد. با من باشید تا یکم باش کار کنیم و چند از کاربردهای خفنش رو ببینیم. یه نکته فوق‌العاده مهم و طلایی هم داره که برای دریافت جوابهای بهتر باید ازش استفاده کنید، چون هم تو ادامه بهتون میگم. پس بریم روی سیستم. اولین قابلیتی که کوپایلوت بهتون میده اینه که میتونید بهش یه سری دستورات رو بدید که براتون اجرا کنه. مثلا میتونه براتون صدای ویندوز رو قطع و وصل کم و زیاد کنه. اینجا میبینید که صدای ویندوز من الان بازه. حالا بهش میگم که صدا رو قطع کنه. Mute the sound. میره یکم فکراشو میکنه. ازم یه تاییدیه میگیره و میبینیم که صدا رو میوت کرد. حالا اگه یکی انگلیسی نتونه بهش بگه تکلیف چیه؟ خبر خوش اینه که این دوستمون فارسی هم میفهمه. پس بهش میگیم که صدا رو باز کن. باز ازمون تاییدیه میگیره و صدا رو باز میکنه. حالا میخوام بهش بگم بلندی صدا رو روی 70 تنظیم کن. تاییدیه‌شو میگیره و میبینید که صدا رفت روی 70. یه کار دیگه ای که میتونه بکنه اینه که براتون یه اپلیکیشن که تو لیست اپلیکیشن استارت هست رو باز کنه. مثلا من بهش میگم یه نوتپد باز کن. تاییدیه میگیره و باز میکنه. یه چیز جالب و یکم عجیب که داره اینه که اسمش هوش مصنوعیه اما یکم هم خنگه. چرا؟ چون اگه بهش بگم نوتپد رو ببند میگه نمیتونم و راهنماییتون میکنه که خودتون ببندینش. دستش هم درد نکنه. اما قابلیت بعدی اینه که میتونه به سوالهای مختلف شما از هر دری جواب بده. علامه‌ایه برای خودش. حالا میگین یعنی چی؟ یعنی این. فرض کنید که میخوام کنسول بازی بخرم. بهش میگم کنسول بازی چی بخرم؟ و دیگه خودتون پاسخ‌ها رو میبینید. حالا بهش میگم من میخوام برم سفر شیراز. جای دیدنی شیراز رو بهم بگو. ماشاءالله دل پردردی هم داره و شروع میکنه براتون قصه گفتن. برای تشکر از این که حرفاش رو هم تا آخر شنیدین، آخرش اگه عکس مرتبطی هم پیدا کنه براتون میذاره. ویژگی بعدی کوپایلوت خیلی به درد تنبلان میخوره. اما قبل این که بگم اگه تا اینجا از ویدیو خوشت اومده و مطالبش رو دوست داشتی حتما این ویدیو رو لایکش کن. آقا کوپایلوت متن‌های بزرگ رو برات خلاصه میکنه و نکات مهمش رو بهت میده که بخونی. من اینجا یه صفحه باز از ویکی‌پدیا دارم که درباره CPU یا پردازنده صحبت کرده. میبینید که توش کلی توضیحات داره ولی کی حوصله خوندن داره؟ پس لینک رو میدم به کوپایلوت عزیز و بهش میگم که لینک زیر رو برام خلاصه نویسی کن. اونم شروع میکنه به خلاصه نویسی کردن. وقتی هم تموم میشه این پایین خودش یه سری سوال بهتون پیشنهاد میده که اگه دوست داشتین روش کلیک کنید و ازش بپرسید. البته که به خاطر سرعت فوق‌العاده اینترنت چندین بار قطع و وصل شد و کلا وضعیتی بود تا این بیچاره جواب اونو بده که از همینجا از مسئولین به خاطر این همه کیفیت در اینترنت تشکر میکنم. خسته نباشی دلاور. خدا قوت پهلوان. یه چیز خیلی جذابی که کوپایلوت داره اینه که چون همه چیزو داره از سطح اینترنت و منابع مختلف جمع میکنه و اون منابع رو هم اعلام میکنه میشه با یه درصد خوبی بهش اطمینان کرد. مثلا اینجا من در زمینه کاری خودم ازش سوال میپرسم. میگم من میخوام در زمینه شبکه‌های کامپیوتری یه مهندس شبکه بشم. بهم نقشه راه بده و بگو که چه دوره‌هایی رو مطالعه کنم. میبینید که پاسخ نسبتا مناسب و خوبی داده و منابعی که از اون پاسخ‌ها رو تهیه کرده هم بهتون اعلام کرده. پس شما هم اگه در زمینه خاصی سوال یا نکته‌ای دارید حتما ازش بپرسید. اما اگر فکر کردی که همش باید تایپ کنی یا از انگشتای نازنینت کار بکشی و باهاش چت کنی سخت در اشتباهی. کوپایلوت این قابلیت رو داره که پردازش صدا انجام بده. پس میتونی سوالاتت رو با حرف زدن ازش بپرسی. البته فعلا فقط به زبان انگلیسی اما در آینده قطعاً باقی زبان‌ها هم اضافه خواهند شد. من برای نمونه ازش راجع به مثلثات میپرسم. What is trigonometry? Please provide the answer in Persian. با اینکه سوال انگلیسی میپرسم اما آخرش میخوام که به فارسی بهم جواب بده. یه نکته جالبی هم که داره اینه که وقتی ازش سوال رو شفاهاً بپرسید اون هم براتون تایپ میکنه هم جوابو میگه. البته فقط جوابایی که به زبان انگلیسی باشه. راستی گفتم نکته یادم افتاد که قول یه نکته فوق‌العاده رو بهتون داده بودم. سر قولم هستم اما یکم دیگه باید صبر بکنید چون میخوام راجع به بی‌نظیرترین قابلیت کوپایلوت باهاتون صحبت کنم و اونم چیزی نیست جز ساخت و تولید عکس با انجین هوش مصنوعی دالی. درباره این قابلیت به جای اینکه حرف بزنم ترجیح میدم نشونتون بدم.
مثلا ازش میخوام یه نقاشی از طبیعت برام بکشه. میبینید که چند منظره زیبا برام کشیده و به هم نشون میده. یا مثلا ازش میخوام که یه تصویر راجع به ویندوز کوپایلت برام بکشه. Generate an image about Windows Copilot for me. و نتیجه رو میبینید. فوق‌العاده است. حالا هرچی توضیحات بیشتر و دقیق‌تری بهش بدید میتونه تصاویر دقیق‌تری براتون بسازه. مثلا بهش میگم یه تصویر از یه دختر ایرانی با عینک آفتابی برام بکش. خیلی مؤدبم، از هر دفعه بهتون سلام میکنه. و اینم نتیجه. یا ازش میخوام یه تصویر از یه مرد ایرانی کرد برام بکشه. خودتون میبینید که این قابلیت انقدر منحصر به فرد و فوق‌العاده است که در تولید تصاویر حتی به فرهنگ و آداب ملی و قومی هم دقت میکنه. البته اینم بگم که تمام این تصاویر داره به وسیله هوش مصنوعی دالی ورژن 3 تهیه میشه که جدیدترین نسخه این هوش مصنوعی هستش. خب دیدید که من با کمی توصیف نسبت به اون چیزی که تو ذهنم بود چه تصاویر زیبایی از ویندوز کوپایلت دریافت کردم. قطعا شما هم تصاویر کشیده نشده و دیده نشده ای تو ذهنتون دارید که دوست دارید بتونید از تصورتون خارج کنید و به صورت یه عکس اونا رو ببینید. پس بهتون توصیه میکنم که حتما از این قابلیت استفاده کنید و جادوی اونو در خلق تصاویر خودتون تجربه کنید. راستی به نظرت این قابلیت به درد چه کسایی میخوره و چطوری میشه ازش استفاده کرد؟ حتما نظرت رو توی کامنت ها برام بنویس. اما میرسیم به نکته فوق‌العاده مهمی که از اول قولش رو بهتون داده بودم. ویندوز کوپایلت در 3 سطح قابلیت کار داره: more precise, more creative, more balanced. شما قبل از اینکه بخواید درخواستی از ویندوز کوپایلت داشته باشید باید تعیین کنید که با کدوم سطح میخواید کار کنید. more precise دقیق تره و بیشتر به واقعیت نزدیکه. more creative بیشتر خلاقانه است و به فانتزی ها نزدیکه. و more balanced سطحیه که با در نظر گرفتن واقعیت ها کمی خلاقیت رو هم در پاسخگویی دخیل میکنه. پس اگر هر یک از این سطوح انتخاب کردی و به جوابی که میخواستی نرسیدی، حتما سطح دیگر رو هم امتحان کن. و اگر بازم به نتیجه نرسیدی، یعنی داری خواسته سوال خودت رو کلی و گنگ مطرح میکنی که کوپایلت رو نمیفهمه. پس نیازه که حتما خواستت رو دقیق تر براش بیان کنی. یادتون باشه که کوپایلت از قابلیت جدید ویندوز 11 هستش و فقط روی این ویندوز کار میکنه. پس اگر هنوز ویندوز 11 نداری، این ویدیو رو ببین، ویندوز 11 رو نصب و آپدیت کن و از این قابلیت جدید نهایت استفاده رو ببر.